الو. اول از همه خیلی ممنون از اینکه بعد 24 ساعت با هم تماس گرفتی و بهم نشون دادی من به هیچ وجه اولویتت نیستم. حمزه الو. الو حنا تو خوبی؟ حنا تو خوبی؟ چرا گریه میکنی؟ الو. حنا تو کجای؟ بیام پیشت؟ حال بابات خوبه؟ نه لطفا نیا حمزه. حنا آروم باش حنا آروم باش. اگه کسی به چیزی گفته حنا قسم میخورم بی خیالش نمیشم. حمزه من حنا چرا درست حرف نمیزنی؟ من بعدم باهات تماس میگیرم. الو.